اوضاع چیزی که فکر میکنین زیادتر وخیم شده رایسته. جنگ در چند قدمی ایران است. کشتی‌های جنگی آمریکا طرف ایران روان است. ترکیه آمادگی 1 میلیون مهاجر گرفته رایسته. یک اگر در ایران جنگ شود بتونن که تا 1 میلیون ریفیوجی یا این که مهاجرا را داخل ترکیه جای بدن. و ایران هم درونایی که مستقر است با لیزرها که 8 دان لیزر داره و به خاطر از این کشتی جنگی ابراهیم لینکن ایران روان کرده نزدیکترین 700 کیلومتر نزدیک به همیان ساخته، یعنی ساخته که به خاطر از اینکه دفاع بکنه از خود اگر جنگ شوه. و ترکیه همچنان میگفته که ما بدترین سناریو را پیش بینی میکنیم به خاطر مهاجرین ایران داخل ترکیه. و همچنان اینجا ببینین که تیاره‌های و ارتش آمریکا که طرف ایران روان است میگن که بزرگتر از ارتش است که طرف ونزوئلا رفته بود. یعنی که اگر حرف یک کار داخل اینجا وجود داره، جنگ خواهد شد یا زدنک خواهد شد، اصلا نمیفهمیم که چی ایده میشه، ولی میتونیم که حدس بزنیم که در آینده چی خواهد میشه. و چندین ناوها و کشتی‌های جنگی آمریکا رسید به میدلیست. هیچ کدام ما و شما طرفدار جنگ نیستیم، طرفدار کشتار نیستیم، طرفدار کشتن افراد ملکی نیستیم. شاید جنگ شده ایران و سیل از مهاجرین به طرف ایران و طرف ترکیه و طرف افغانستان روان شود. هدف من از ویدیو چی است؟ که ما و شما زمانی که جنگ میشه، حالا به دست ما نیست که جنگ شوه یا جنگ نشوه، اصلا به دست ما نیست، ولی تو باعث یک سرمایه گذاری که طلا خریدی، نقره خریدی، بیت کوین خریدی، ایتریوم خریدی، چی باید انجام بدی؟ چی کارهای را انجام بدی که پولای خودت سیف نگاه بکنی؟ چون جنگ واقعا بی‌رحم است. یا پولای خودت دست میدی، حتی توی که در افغانستان و امریکا و اروپا است، اگر جنگ شوه، اگر درست استراتژی نداشته باشی، پولای خودت دست میدی، یعنی که ضرر او جنگ به تو هم میرسه. پس ما تو باید هوشیار باشیم، پس پولای خود درست حفاظت بکنیم. یا این کسایی که دنبال از هستن که موقعیت خرید بر استا پیدا بکنن، زمان جنگ استا پایین میاد قیمتش، مثل طلا البته بلند میره، بیت کوین پایین میاد، ایتریوم پایین میاد و دلار، همه چیزای دیگه که اصلا قیمتاشون پایین میاد، چون مردم در حالت ترس هستن و همگی به فروش دست میزنن. پس ما و تو باید نقاط را اینجا بررسی بکنیم و نقاط ورودی و خروجی خود باید معلوم بکنیم. حالا جنگ از دست ما و تو نیست، بخوای نخوای جنگ میشه و من توی که پول خود داخل مارکت داریم باید از پول خود محافظت بکنیم. طلا رو ببینید 5267 دلار آمریکایی هر اونس طلا داخل مارکت است که تا 5300 رسیده بود. آیا فکر میکنین که طلا خود به خودی خود بالا رفته؟ نه خیر، به خاطر زمزمه‌های جنگ بود. جنگ ونزوئلا شد، جنگ ایران حالا شاید شوه که همیشه وقت دعا میکنم که به خیر ملت ها باشه، به خیر مردم ملکی باشه و کسی که ستم میکنه و کسی هم که اصلا من کسی نیستم که اینجا در مورد جنگ حرف بزنم، فقط در مورد استابیا صحبت میکنم در وقت جنگ چی کارا میشه. بیت کوین اگر ببینیم روندش سعودی شده، رئیس ببینید که کندلای البته 4 ساعته رو ببینید اینجا، البته از قبلش که سعودی نیست، اگه رنج معاملاتی اینجا هست که سقف کف بلندتر داریسته، امیدوار هستم که زیادتر هم رشد بکنه. در بعض جنگ‌ها بیت کوین در ساعت‌های اول یا روز اول پایین میره ولی بعدش پس دوباره بیت کوین رشد میکنه بالا به خاطر یک اسید هست که حالا فرض بکن در ایران جنگ میشه، کسایی که میلیونر و میلیاردر هستن اینا چگونه میتونن اسیدهای خود بکشن؟ با نمیفهم بودجه‌های طلا نمیتونن این کارو بکنن، با دلارها نمیتونن، با اصلا با پول ایران اصلا امکان پذیر نیست چون اینقدر حجمش زیاد میباشه. پس یگانه راهی که هست ارزهای دیجیتال هست، استیبل کوین ها هست، بیت کوین هست که میتونن اینا به شکل بسیار مخفیانه و سری بتونن که پولای خود جابجا بکنن. یورو و یو زی ببین، یورو دارد رشد است ولی دلار رو به پایین روان است. دلار در 4 سال گذشته قیمت 4 سال گذشته پایینی خود دید که پایین ترین قیمتی که دیده بود سال 2022 بود. 4 سال گذشته از زمان، یعنی در سال 2022 ارزش دلار پس رسیدم. کسایی که دلار نگاه کردن ارزش دلارتون پایین اومده رسیده و روز به روز اگر سرمایه گذاری نکنین با بنبست یا این که ارزش پولتون اندازه میره و پولتون میخی اصلا هیچ میشه تا چند سال دیگه. و اینجا هم قیمت از این میبینین که دلار ارزشش اینجا یک گپ معاملاتی داره که میتونه پس گپ معاملاتی خود پر بکنه، ولی باید ما منتظر باشیم گپ ایران چی میشه. و هر قدر دلار پایین بره به نفع طلا هست. ببین که طلا بالا رفته رسیده، دلار پایین اومده رسیده. بیت کوین هم باید بالا بره ولی بیت کوین پایین روان است. یک کاسه زیر نیم کاسه است. بیت کوین در بازار 30 میره، اگر ما ببینیم روندش فعلا 4 ساعته اگر به این شکل فکر بکنیم که اینجا کفای بلندتر بازار زده است، به این معنی است که بازار نمیخواد پایین بیاد و اینجا هم سقفای بلندتر بازار زده است که میخواد قیمت بلندتر ببینه و ما فقط منتظر خبر میباشیم که خبر جنگ چی میشه و جنگ تا کجا امتداد پیدا میکنه. اگری که جنگ میان امریکا و ایران زیاد شوه و به درازا بکشه چندین روز باشه، به نظر من میتونه که بازار به شکل غیر منتظره قیمتای مثلا 77000 دلار آمریکایی به یک دفعه ببینه یا 75000 یا هم تا 74000 دلار آمریکایی بازار بیا تاچ بکنه و بعدش بازار رشد بکنه و بالا روان شوه. گوییم که حداقل بیا قیمتای 105000 ببینه، گوییم که اصلا در بین می رنج باشه و کار خاص را انجام نده، به خاطر که
تمام هوش و گوش تمام سرمایه‌گذارا فعلا در منطقه ایران است که امریکا با ایران چی کار انجام میده. اگر اینکه جنگ شود در روزهای اول جنگ، شاید ما یک اسپایک داشته باشیم که تا کف اینجا چند درصد است، از اینجا تا به اینجا تقریبا 12%. میتونیم 12% بگیریم یا میتونیم که 15 تا 10 تا 15 یا 20% اگه بگیریم، اینجا 20% میباشه که قیمت بیت کوین تا $71,000 آمریکایی میتونه که پایین بیاد. و اینجا به نظر من اگر من باشم اینجا خرید میزنم، چون قیمت پس میتونه که دوباره بالا بره، احتمال زیاد داره، به خاطر که بعد از جنگ همیشه وقت پس قیمتا بالا رفته، مثل که جنگ روسیه و اوکراین بود، مثل جنگ که ونزوئلا را زدن، مثل که اینا مثلا تاثیر زیاد نداره. بزرگترینش هم که بین اوکراین و روسیه بود که بعد از اون دیدین که بیت کوین رفت از $1 آمریکایی هم بلندتر شد. پس به این معنی که جنگا کوتاه مدت تاثیر داره ولی بلند مدت تاثیر خاص بالای بازار نداره و برعکس بازار بالا و بالاتر شده میره. حالا کدام استراتژی ما استفاده بکنیم به خاطر از اینکه جنگ میشه؟ اولتر از همه طلا در حالت رشد است. طلا برای بلند مدت در این زمان وقت خوب خرید نیست. اگر جنگ دوامدار باشه، فرض بکنین ایران با امریکا ماها سالها جنگ بکنه، پس میتونیم بگیم که در بلند مدت میتونه که طلا دیگه هم بلندتر بره. اگر که جنگ در یک هفته خاتمه پیدا کنه یا صلح بکنن یا هر حرف دیگه پیش بره، طلا میتونه که یک بازخورد منفی داشته باشه، قیمتای پایینتر رو ببینه. شاید قیمتای 4300 و قیمتای 4500 و قیمت 4600 و 700 دلار آمریکایی هم هر اونس طلا ببینه. پس اگری که شما پولی بسیار زیاد دارین، از میلیون بالا هستن، شما وارد طلا میتونین که بکنین در زمان جنگ. اگر پول کمتر دارین، از 10000 15000 یک قسمت را بالای طلا میتونین وارد بکنین. ولی طلا به نظر من ریسکش فعلا زیادتر شده، چون سقف است. شاید هم بتونن 5500 شود، 5000 نفهم 6000 دلار آمریکایی شود. ولی بازم گپای معاملاتی رو من اینجا میبینم. یکی از گپای معاملاتی اینجا هست، اینجا ما دیده رایستم که باور داشته باشین بعض اوقات نه 90% اوقات 95% اوقات گپای معاملاتی پر میشه. امروز پر نشه، 6 ماه بعد، 1 سال بعد این گپای معاملاتی پس دوباره پر میشه. اگر شما برای هولد میخرین، به نظر من که صبر بکنید، بگذارین قیمت پایین به بعدش هولد بکنید. ولی به نظر من فعلا بیت کوین قشنگتر شده. بیت کوین اگر یک رالی منفی دیگه داشته باشه و قیمت‌های پایینتر رو ببینه و طرف $70 آمریکایی بیاد، مناطق خوب خرید برای بیت کوین حساب میشه. ما از اول هم گفتیم آقا قیمت هر چقدر پایین بیاد، بیت کوین اینجا منطقه خوب خرید است. از پایینتر هم بیاد منطقه خوب خرید است، به خاطر از اینکه طلا بلند رفته راسته و جنگ هر چقدر دوامدار پیدا بشه طلا بلند میره. دوم دلار ضعیف شده چون مصارف جنگ میشه، پولا روانش میلیاردها دلار به خاطر جنگ بین ایران و آمریکا. دلار ضعیف میشه، مصرف بالا میره. چین جا رخ میده که پولا اورلود میشه، یعنی که بسیار زیاد یک طرف آمریکا اورلودش میکنه میفروشه، یا ای که به خاطر جنگ سرمایه گذاری میکنه، ارزش دلار پایین میره و این پولایی که ارزش دلار پایین میره به طرف طلا میره، به طرف بیت کوین میره. از این خاطر بعد از اینکه جنگ کمک آتش‌هایش بشینه، قیمت‌ها میتونه که رو بالا بره و ما قیمت‌های بلند و بلندتر رو ببینیم. پس فقط در فکرتون داشته باشین که میتونه قیمت‌های بلند و بلندتر ما ببینیم از بیت کوین، اتریوم، از کریپتو، ولی 100% نیست. ما نمیتونیم بگیم که 100% اتفاق میفته. فقط یک دلیل است و یک احتمال است. و کسایی که میخواین که اتریوم، بیت کوین شروع بکنین خریدایش، در افغانستان هستین، از صرافی بایننس میتونین استفاده کنین، لینکش در دسکریپشن هست. و هم کسایی که در اروپا و آمریکا هستین میخواین فیوچرز بازی بکنین، صرافی مثل کیسکس و مثل وکس هست که کمیشن کمتر از شما میگیره و خوبیای خودم داره، بدون ایراد و بدون شما اون ترید بکنین. و اگر از این ویدیو خوشتون اومد حتما لایک بکنین و با دوستاتون شریک بسازین. ما بازم براتون بگم هر زمانی که جنگ میشه، اسطای مثل طلا بلند میره. بیت کوین در اول پایین خط آمد چون در تاریخ همین کارش بوده. وقتی جنگ میشه اول پایین میاد، بعد شروع میکنه بالا رفتن. طلا بلند میره، بیت کوین پایین میاد، پس دوباره بالا میره. اتریوم همچنان دنبال کننده بیت کوین است و اسطای دیگه مثل آلت کوین ها هستن. نظریه من این است که از آلت کوین ها دوری بکنین. اگر سناریو برای به طرف بدترین سناریو در نظر بگیریم، بیا پایین، ما و شما زیادتر ضرر میکنیم. بیت کوین 20% نهایتا پایین بیا، ولی اتریوم نمیفهم، سولانا، اواکس یا هر آلت کوین دیگه که هسته میتونن 30-40% پایین بره. این خوب متوجه باشین. یک دفعه میبینین تمام پولایتون نصف شده. از اون خاطر از آلت کوین ها دوری بکنین، پولایتون بالای طلا، بیت کوین، اتریوم ببرین اگر ریسکتون هم میخواین بلند ببرین. و اگر هم نمیتونین این کارا بکنین، لطفا صبر داشته باشین تا اوضاع آرام شه، بعدش برین تصمیم بگیرین که آیا میخواین بخرین، آیا میخواین بفروشین، آیا میخواین هیچ کاری نکنین. پس منتظر اوضاع باشین. حتما زنگوله را فشار بدین زمانی که دلایلی که برای شما میایه اولین نفر باشین که ببینین و اولین کسی باشین که تصمیم میگیرین. شب و روز خوب و خوش داشته باشین. الله نگهدار همه شما عزیزان.